درست همین موقع است که از سیستان خبر میرسه که سام از دنیا رفته. من میدونم ایرانیا رو چطور نابود کنم، حریف این ایرانیا من هستم. بعد از مرگ منوچهر، نوذر به پادشاهی میرسه و سلطنت 7 ساله خودش رو آغاز میکنه. پادشاهی نوذر کوتاه هست، اما از این جهت خیلی مهم هست که برای اولین بار در دوره سلطنت نوذر ایران اشغال میشه و در نتیجه بعدها جنگ‌های طولانی و روابط پیچیده‌ای بین ایران و توران شکل میگیره. نوذر خیلی سریع راه و روش عادلانه پدرش رو فراموش میکنه و تبدیل به یک پادشاه ظالم میشه. ظاهراً مالیات‌های سنگین و ظالمانه‌ای از مردم و شهروندان میگرفته. در نتیجه پایه‌های سلطنت خودش هم متزلزل میشه و ظاهراً افرادی توی خود دربار فکر پادشاهی به سرشون میزنه و یک سری شورش‌ها و ادعاهایی هم به وجود میاد. نوذر که میبینه اوضاع اینجوریه، یک نامه برای سام مینویسه و ازش دعوت میکنه که به پایتخت بیاد، یک جورایی این شورش‌ها رو سرکوب کنه. سام هم به محض اینکه این نامه رو دریافت میکنه، سریع خودش رو به پایتخت میرسونه و بزرگان دربار به استقبال سام میان. همون اول شروع میکنن به شکایت کردن از پادشاهی نوذر و انگار بازی عوض میشه. اینجا بزرگان کشور و دربار هستن که از پادشاه شکایت دارن و دست به دامن سام شدن تا یک جوری از دست این پادشاه نجاتشون بده و حتی بهش پیشنهاد میدن که خودت بیا پادشاه بشو. سام از شنیدن این پیشنهاد جا میخوره و با تحکم و تعجب جواب منفی میده. کلاً توی شاهنامه یک جهانبینی و یک اصل ثابتی هست و اون هم اینه که همه چیز طبقاتیه. هر کسی توی طبقه و جایگاه خودش هست و اینطور نیست هر کسی که آدم خوبی هست بتونه بیاد پادشاه بشه. مثلا اون پادشاه باید نژاد پادشاهی داشته باشه و موروثی هم هست و سام هم این اصل رو میدونه و برای همین جواب منفی میده و به بزرگان کشور یادآوری میکنه که من اومدم اینجا که کمک کنم. نوذر اونقدر هم که فکر میکنید پادشاه ظالم و سنگدلی نیست، صرفا مثل یک آهن زنگار گرفته ای هست و من اومدم اینجا که کمکش کنم و مجددا صیقلیش کنم تا پادشاهی دوباره سامان بگیره. بعد پیش پادشاه میره. بعد از احوال پرسی‌های اولیه سام نوذر رو نصیحت میکنه و براش از عدالت منوچهر تعریف میکنه که پدر تو انسان عادلی بود، شاههای گذشته هم همینطور، تحمورس، هوشنگ، و تو باید اونها رو الگوی خودت قرار بدی و این پادشاهی برای کسی نمیمونه. نوذر هم این حرفا بهش اثر میکنه، سر به راه میشه اصطلاحاً. بزرگان کشور هم با نوذر یک بیعت مجددی میکنن و این موضوع به خوبی و خوشی حل میشه. سام هم که قسمت قبل دیدیم پیر شده و اواخر عمرش هست، توی دربار نمیمونه و پایتخت رو ترک میکنه و برمیگرده. اما چالش بزرگتر هنوز در راهه. خبر مرگ منوچهر به تورانیان رسیده. پادشاه توران یکی از نوادگان تور هست به اسم پشنگ و الان میدونه که منوچهر از دنیا رفته. نوذر پادشاه قوی و شایسته‌ای نیست و در نتیجه فرصت رو برای حمله مناسب میبینه. یک روز تمام پهلوانان توران رو دور خودش جمع میکنه، از جمله 2 تا از پسرای خودش، کرسیوز و افراسیاب. این 2 شخصیت خیلی مهم هستن. در ادامه قصه های شاهنامه خیلی با اینها کار داریم، به خصوص با افراسیاب. بعد پشنگ به اونها گفت ایرانیان پدران ما رو کشتند، تور رو کشتند و اون جنگ رو علیه ما ایجاد کردند و لشکر ما رو نابود کردند. الان وقت انتقام هست و ما باید کینجویی کنیم. افراسیاب هم با شنیدن سخنان پدرش هیجان زده شد و از جا بلند شد و با یک عصبانیت و خروشی گفت من میدونم ایرانیا رو چطور نابود کنم، حریف این ایرانیا من هستم و لشکرتو به من بسپر، ببین که چطور نابودشون میکنم. پشنگ هم اینجا خوشحال میشه، افتخار میکنه و لشکر خودش رو به همراه بقیه پهلوانان تورانی در اختیار افراسیاب میگذاره تا به ایران حمله کنن که مهمترین اون پهلوانانی که الان در لشکر توران هستند ویسه هست که اون هم در ادامه شاهنامه هم با خودش خیلی کار داریم و بیشتر با خاندانش، با پسرهای ویسه. اینجا لشکر تورانیان آماده شده، فرماندهی اون لشکر با افراسیاب هست. اینجا برادر دیگر افراسیاب که اسمش اغریرت هست و آدم محتاط و میانه رویی هست به پدرش پشنگ تذکر میده که درسته که منوچهر مرده و الان یک پادشاه ضعیفتر توی ایران هست،
اما ایران پهلوانان بزرگی داره، از جمله سام و قارن پسر کاوه آهنگر، و شکست دادن اینها همچین هم کار راحتی نیست و یک جورایی تلاش میکنه که پدرش رو از این جنگ منصرف کنه. اما پشنگ جواب میده که ما هم پهلوانان بزرگی داریم، از جمله برادر خودت افراسیاب و همینطور ویسه و فرزندانش. همین الان به سمت آمل حرکت کنید، پهلوانان اونها رو بکشید و کاری کنید که روح رفتگان ما شاد بشه و انتقامشون رو بگیرید. لشکر توران هم به فرماندهی افراسیاب آماده حمله میشه، از توران به سمت ایران حرکت میکنن و وقتی که به رود جیهون میرسن خبر حمله اونها به دربار ایران میرسه. نوذر هم یک لشکر آماده میکنه به فرماندهی قارن و اونها رو به سمت گرگان میفرسته تا جلوی لشکر تورانیان برن. درست همین موقع است که از سیستان خبر میرسه که سام از دنیا رفته و الان زابل یک شهر عزادار هست. این خبر هم به پادشاه ایران میرسه و هم به لشکر تورانیان. در نتیجه افراسیاب سریع 2 تا لشکر جداگونه هم به سمت زابل میفرسته تا همزمان اونجا رو هم نابود کنن و پهلوانان سیستانی رو از بین ببرن. بعد هم سریع یک نامه می نویسه برای پدرش پشنگ و وضعیت رو توضیح میده. میگه که سام از دنیا رفته، سیستان در موقعیت ضعف هست و من الان یک لشکر فرعی فرستادم به سمت سیستان و تو کار زابل رو از الان تمام شده بدون. و بعد توی اون نامه ادامه میده که جبهه اصلی ما هم الان در آستانه جنگیدن با ایرانیان هست. نیروهای ما 400,000 نفر هست، اما نیروهای ایرانیان کمتر از 150,000 نفر هست و ما اینها رو هم به سادگی شکست خواهیم داد. صبح روز بعد قبل از سپیده‌دم 2 لشکر با هم روبرو میشن. جنگ‌های قدیم هم اینطور بوده که اول یک یا چند نبرد تن به تن شکل می‌گرفته و بعد جنگ توده‌ای انجام می‌شده. اینجا بارمان پسر ویسه داوطلب میشه که به عنوان اولین پهلوان تورانی بره و جنگ تن به تن انجام بده با یک پهلوان ایرانی. وقتی که میره از افراسیاب اجازه بگیره برای جنگ تن به تن، اینجا دوباره اغریرت همون برادر محتاط افراسیاب جلو میاد و به افراسیاب میگه به بارمان اجازه جنگ نده. بارمان یک پهلوان بزرگ هست و اگر توی این جنگ تن به تن کشته بشه روحیه لشکر ما از بین میره. بذار یک جوان گمنامی بره به جنگ که اگر پیروز بشه که خب اسم و رسمی برای خودش درست میکنه و اگر هم کشته بشه آسیبی به روحیه لشکر ما وارد نمیشه. افراسیاب از این حرف بدش میاد و اتفاقا برعکس به بارمان میگه تو همین الان بپوش و آماده رزم شو. تو اصلا قرار نیست کشته بشی که روحیه ما خراب بشه. تو یک پهلوان بزرگ هستی. و به این شکل بارمان رو راهی نبرد تن به تن میکنه. از سمت مقابل هم یکی از پهلوانان ایرانی میاد به اسم قباد که البته برادر قارن هم هست، برادر سرلشکر ایرانیان هست و البته پهلوان بسیار بزرگی هم نیست. این نبرد از سپیده‌دم شروع میشه و تا حوالی طلوع آفتاب ادامه داره و بارمان توی این نبرد پیروز میشه. بعد از این نبرد تن به تن حالا جنگ توده شروع میشه. 2 لشکر با هم درگیر میشن. توی این درگیری قارن افراسیاب رو پیدا میکنه و چند باری دنبالش میره و باهاش رو در رو و تن به تن میجنگه. اما به هر حال غلبه با هیچ کدوم از این 2 پهلوان نیست. جنگ توده هم تا غروب ادامه پیدا میکنه و وقتی که هوا تاریک میشه هر کدوم از لشکریان به اقامتگاه خودشون برمیگردن. قارن هم پیش نوذر میره و بهش میگه غلبه نسبی با تورانیان هست و لشکر ما در موضع ضعف هست. برادر خود من هم توی نبرد تن به تن کشته شد، اما غمی نیست و ما تا آخرین لحظه برای این کشور می جنگیم. این لباس رزمی که الان تن من هست لباسی است که فریدون تن من کرد اون موقعی که ما برای کین ایرج می جنگیدیم و این لباس از اون موقع هنوز بر تن من هست و من همیشه در حال جنگیدن برای کشور بودم و به این ترتیب روحیه پادشاه و بقیه لشکریان رو بالا نگه می داره. بعدش هم در ادامه گزارش میده که من توی این جنگ با خود افراسیاب تن به تن جنگیدم، اما انگار افراسیاب یک قدرت‌های جادویی داره که هر بار من میخواستم بهش نزدیک بشم یک کاری میکرد که چشمان من تار میشد و من دیگه نمیتونستم جلومو درست ببینم و در نتیجه افراسیاب از من دور میشد. حالا بعدها هم که توی شاهنامه جلوتر بریم باز هم نشانه‌هایی از این رفتارهای جادویی افراسیاب میبینیم که گهگاهی استفاده میکنه از این قدرتش. روز دوم جنگ شروع میشه. قارن به وسط میدان میاد و با جدیت میجنگه.
اینجا خود نوذر هم وارد میدان میشه و به عنوان پادشاه ایران با افراسیاب یک جنگ تن به تن و طولانی انجام میده که البته باز هم هیچ کدوم از این دو نفر به پیروزی نمیرسن، اما لشکر توران یک پیروزی نسبی داره و لشکر ایران تقریبا در حال نابودی هست. روز دوم جنگ هم تموم میشه، در نتیجه لشکر ایران عقب نشینی میکنه. شب میشه، نوذر که پادشاه ایران هست نگران هست و یه جورایی کار خودش رو تموم شده میدونه.